السلام علیکم دوستای گل مهربان، امید منم جور و صحتمند و سلامت باشین. دوستا ما موجود هستیم در قنداری بازار، بازم در خدمت شما و روی در شما در کامرا میگرنین. ما موجود هستیم در پیش ایتالیان شوز که در اینجا برندید شوز موجود است و از خاطر عید که سیل لگیده بسیار بهترین در مناسب ترین قیمت شما میتونین که ویدیو را تو خنین و مطابق مایل خو بورد یا هر رقم کفشی که شما ضرورت دارین میتونین که از اینجا آرڈر کنین و بخرین. خب دوستا ما موریم درونی دکان و برایشون نشان میدیم که کدام دیزاین است و قیمتای از اینا چند است. دوستا نامی از این دکان ایتالیان شوز است که برندید شوز در بازار سودا مونه. دوستا میتونه که در ایتالیان شوز هم ده و آرڈر خور بدیا و تو خنه دیزاینر که خوش ما آرڈر کنه. دوستا میتونید که ما به این دکان داخل میشی شما میگرنین که اینا بورد زده است ایتالیان شوز سیل و یک چیز که ما بین از این دکان بسیار نو چیز است که ما بین دکان هاش کدومی بوده که خریده هوا مال، یعنی شما میتونین همون مال که شما میخرین اگر خوشتون نماد شما میتونین بدل کنین، حتی شما میتونین که واپس هم کنین و دبله از این دکان دبله از این وسایل که اینا سودا مونه شوز و غیره مختلف بوتا و غیره مختلف بوتا که در اینجا سودا میشه فروخت میشه. دوستا اینا تمام چی برندید است و 40% بلیزناک است، تخفیف داره، یعنی شما میتونین که از اینجا باین مطابق مایل خو کسته شما تو خرین بوتا را بخرین. دوستا ما بین اولنا فریم شما تو خدم میتونین که 7000 قیمت چه بوده اینا برای فعلا که در سودا مونه در سیل اشتا 4800 پرایزش است و در تایلوتر شما میگرنین که 5200 بوده و یالی 4200 شده، یعنی 1000 روپیه بلیشی تخفیف است. اور غیر از شما میتونین دوستا تو خنین تایلوتر شی بسیار بهترین دیزاین های بوتا اشته است. دیگه دوستا ما بین دوم فریم شما میگرنین که بسیار بهترین دیزاین های اشته است. شما ما بین کامرام تو خدمت میتونین اور تا تایلو که مختلف دیزاین در اینجا اشته است. خب دوستا درباره از این فریم اگر گپ ده که ما بینچ بوتا اشته بوده 4800 بوده گوال یالی نا سودا مونه در سیل که اشته 3300 پرایزش شده اشته. در بین از این فریم شما بالستو خدمت میتونین دوستا که از این پیش قیمت چه بوده 6500 اور برای فعلا سودا مونه 3800. بسیار در بهترین دیزاین و بهترین کوالیتی بسیار نوربن کلرام داره که بیخی جلس مونه شما در کامرا میگرنین. اور دوستا شما اینش تو خدمت میتونین بسیار بهترین چوڑا یا چپل اشته است که نار سندل هم گفته میتونین. دوستا اینجی پرایزش است 4000 اور این دو فریم دیگه است 3500. بسیار بچکانه است زنانه است، بچکانه اشک است 2000 روپیه است. بسیار بهترین دیزاین بسیار بهترین چیزا است اینجی موجود است. دوستا این فریم که شما میگرنین تمام از اینا چرمی است اور از چرمی اصلی جور شده، یعنی دو فریم بال 10000 بوده گزی پیش و برای فعلا کسته 6000 اینا سودا مونه از خالص چرم است اور ما بین چگو رقم ملاوت نیست. دیگه تایلوتر چگه شما فریم تو خنین ما بین از پیش سودا هم شده 3500 اور برای فعلا سودا مونه 2500. بسیار بهترین و بسیار بهترین دیزاین و بهترین کلر در اینجا موجود است. اور روی دیگه شما ما بین از فریم میگرنین 3800 روپیه بهترین چپل، یعنی برای فعلا 3300 سودا من از پیش 3800 بوده. دوستا اینی دو خانه که شما میگرنین اینا پرایزش بوده 4200 اور برای فعلا سودا منه 3300 اور یعنی برای اولتای ریزه اشته است. ریزه سایز چی شما تو خدمت میتونین 2000 روپیه 1200 است برای فعلا 4000
और اینا شکسته در تاینه خانه کشته است اینا 4000 است بزی چرم است. اور دوستا شما میگنین در این جکسته مختلف دیزاین است میکس دیزاین اور شما خوش میتونین زنانه هم در اینجا دتا اشته است در این سایت شی اور در بال کسته دویمنه خانه سیومنه خانه بچخانه است برای نوجوانه و بال چکسته از این مرده است بسیار بهترین و در اینجا بسیار یک چیزی بوتای نو که آمده شما تو خود میتونین که در دست ازی جوان است. اینا ازی پیش بودک 23000 روپیه اور برای فعلا است اینا 15000. بسیار بهترین کوالیتی اور بهترین دیزاینر داره که شما دیزاینایشی در این سایت تو خود میتونین بهترین دیزاین اور اینا شکست میکس است از دیگه چیز است. بسیار بهترین دیزاین است و بهترین چیز است. شما میتونید که ادی واتس اپ نمبر علاوه کنید و نگفتنم نه که ایتالیان شوز دوستا بلده شما کستا هوم دلیوری هم داره که بالکل فری هوم دلیوری هم داره اور برایشون دان درگاهشون میرسن. شما پارسل رکستا واس کدا توخ کدا بعد از او کستا پیمنت کدا میتونین. این سهولیت رام کستا ایتالیان شوز برای دوستا یا برای گرکای خو اشتا. اوکی دوستا یعنی دیزاین که اینجا اشتا است اینا کستا قیمتاش 4000 است. بسیار بهترین کوالیتی اور بهترین چیز است. نرم چیز است قاف شده بال است اور از اینجا کستا شما تو میتونین که ایناش کستا 3500 است. 3500 است دوستا بسیار بهترین چیز است نرم چیز است که در گشتو هم شما خوش میاد اور از این کسا استعمال کنم میتونیم. اور این سایت چم کسا مختلف دیزاین های است مردانه بچکانه دیگه بهترین دیزاین های است چوارا است چپلی است اور اینا کستا دوستا که در زمین است اینا تمام شی 3000 است. شما میتونین از اینا خریداری کنین اور روی درویشون دوستا شما میتونین اینا بهترین دیزاین است. از این پیش بودک 3800 اور برای فعلا سودا امنا 2300. اور دوستا اینی فریم کلاس دوستا از این پیش بودک 3500 اور برای فعلا سودا امنا 2500. بهترین دیزاین بهترین کوالیتی بسیار ده مناسب قیمت تمام شد برندید چیز است شما میتونید بخرین. اور تا یعنی بچگانه است اینجا که از این پیش بودک 3000 اور برای فعلا سودا مونه 1800. شما خوب سعی تو کنین بسیار بهترین چیزا بهترین کوالیتی. اور دوستا شما تو کنین در اینجا نی دیزاین که است 5800 بودک از این پیش اور برای فعلا که در سیل اشتا 4700 سودا مونه بسیار بهترین چپلیا و چوڑا اشتا مردانه. و دوستا اینه شکست مبین زی فریم کسته 8500 بوده اور برای فعلا کسته 5000 سودا میشه که در هول سیل ریت اشتا است. شما میتونید که از دیزاینه بخرین و استعمال کنین و در مابین از این فریم شما میگردین که از این پیش 5500 سودا شد اور برای فعلا 4500 اینا سودا مونه. اور تای شکست 5500 بود برای فعلا 4000 سودا مونه بسیار بهترین چیز است. اور مابین از این فریم دوستا شما تو خود میتونین بودک 8500 اور برای فعلا 5500 سودا مونه از خاطری که هول سیل لگیده و تاینا فریم هر شما تو خود میتونین 4200 بود برای فعلا 2800 یعنی 40% بله ازینا تمام شه تخفیف زده و شما میتونین که از اینجا باین مطابق مایل کسته خریداری کده بیتونین. دوستا این فریم کسته 4800 بوده اور برای فعلا 3500 سودا مونه. شما تو خانین بسیار بهترین پرودکت بسیار بهترین دیزاین و بهترین کلرها در اینجا موجود است. دیگه بسیار تفصیل برای شما گفتم انشالله که خوش آمده باشه اور رابطه کنین توی واتساپ اور خود شما اگر نزدیک هستین میتونین با این 4800 بوده گلی فریم اور برای فعلا سودا میشه 3300
و نالتنم یعنی آخری فریم شسته دوستا شما تو مونین اینجا بودک 4800 از پیش و برای فعلا سودا میشه 3300. بهترین دیزاین هسته و شما میتونید که هر رقم دیزاین که خوش داشته باشین شما میتونید که خریداری کنین و آنلاین بخواین، پارسل آواز کده چک کنین، خوشم نمد پیسه پس بگیرید و مال را پس که بدین. واپسی هم است، اکسچنج هم است، تمام چیزا کسی بلده شما بسیار بهترین طریقه بلده شما ورده میشه. و اگر خودگون شما مدت نیست خودگون شما باین ورتوخن این دوستا بسیار بهترین بوتا را داره، بهترین دیزاین ها را داره. در دکانم رش لگیده ایتالیان شوز قنداری بازار. اول نه برانچ نه دو برانچ داره، یکش در دست راست است و یکش در دست چپ. شما میتونید نظر دو برانچ کسته خریداری کنید.